شکل عجیب غریب این قبرستون و قبرهایی که اینجا وجود داره، برخی‌ها میگن که اندامای جنسیه. اگه اشتباه نکنم تندیس‌های سنگی این قسمته، اون سمت هم فکر میکنم هست. هم با من همراه باشید بریم از نزدیک ببینیم. دست درد نکنه. زده نوره. از این برای من میگن اکسیشن کردیم. پس بیان. این کار وای نایسته. یه عکس بگیر. یه عکس بگیر. این کار وای نایسته. اینا رو هم زحمت میگه اشکال نداره. حتی باشه.
فکر نمی‌کردم این همه طولانی باشه. بعد رانش کرده، بارندگی اومده، بعد این پله ها رو کمی هل داده به این سمت. یکم خطرناکه، غفلت کنی حواست نباشه پات لیز بخوره، سر بخوری، میری تا ته دره رو بگیر. Wacht, wacht, du Asbach, dus een asbach. Dat is lekker ook. قصه که ندیده که قصه نم داریم پیشن بکشن Olsun.
تا اون ته هزار گردن باید گوکچه بشه اینجا قبرستان تاریخی و با قدمت خالد نبیه، هزاران سال قدمت داره. البته یه سری از دانشمندا قدمت اینجا رو به دوره پارین سنگی تخمین میزنن. شکل عجیب غریب این قبرستون و قبرهایی که اینجا وجود داره، برخی‌ها میگن که اندامای جنسیه، اما یه سری از دانشمندای دیگه شکل این مدل نمادها رو به عنوان یک مرد و کلاهی که بر سرش و کمربندی دور کمرش بسته شده و شکل دیگر رو به صورت قوچ و سر قوچ تعیین کردن که تو اون دوره باستانی به عنوان نماد قدرت و هر کسی که این شکل و نماد رو بالای قبرش وجود داشته و مقبرش وجود داشته صاحب عزت و قدرت بود. خدمت اینجا تخمینی که زده شده بیش از 1000 ساله. 600 تا قبر در ابتدا اینجا وجود داشته، سنگ و نماد وجود داشته. بعدها در طول زمان یه سریاش تخریب شده و این چیزی که الان میبینید در حال حاضر وجود داره. خیلی فاصله بگیر در مورد نمادگرایی که تو اینجا وجود داره، تو این قبرستون وجود داره، حالا علاوه بر اون نمادهای جنسی که وجود داره، یه سری نمادهای دیگه هم وجود داره. البته دانشمندای دیگه و تحقیقاتی که انجام دادن میگن تو اون دوران یکی از نمادهایی که این شکلیه، این نماد مردونه و کلاهی که روی سر اون مرده و کمربندهایی که دور کمرش بسته شده نماد مرده و این هم نماد قدرته، نمادی که شبیه به تشبیه به سر قوچه و نماد قدرت و هر کسی که بر سر مزارش همچین نمادی وجود داره صاحب شهرت، عزت و شوکت بوده و نماد قدرت محسوب میشه. در مورد اینا قبلا هم گفتم هولوش 600 تا قبر وجود داشته، نماد وجود داشته که تخریب شده، فقط تعداد کمی از اون باقی مونده و سال 96 هم یه آتش سوزی اینجا اتفاق افتاده و همون هم باعث یه تخریب دیگه شده. دیگه همین دیگه.
قبرش سوال برای ما درست کرد فکر کنیم ولی موجهی پیش قبر چقدر پهن بود کدوم قبر تو ما دیدی امام رضا چی اینطوری نیست قبرن میبرن بالا مال قاجاره در مورد این قبرستون افسانه‌های زیادی وجود داره. یکی از اون افسانه‌هایی که وجود داره مردم محلی به این باور دارن تمام این سنگ‌ها و نبات‌هایی که اینجا دارید می‌بینید یه سری افسانه‌ها این شکلیه که یاران خالد نبی و خود خالد نبی از دست دشمنا فرار میکنن و برای اینکه گیر دشمنا نیفتن خدا اینها رو تبدیل به سنگ میکنه و به این شکل در میاد. و یه افسانه دیگه هم هست وجود داره که میگه که اینها دشمنان خالد نبی بودن و تبدیل به سنگ شدن. افسانه اولی هم که هست وجود داره میگه که در این منطقه مزارع هندونه بوده و همین با نفرین خالد نبی تبدیل به سنگ شدن. افتاده ما هر چی که چشم کار می‌کنه روز یک دو روز ما فقط بررسی پیمایشی کردیم تا شوی چند تا دره ببینیم تو کجا پرونده نشسته بعد اون چیکار کردیم شروع کردیم اصلا میشه این چرا این سنگه نیست آقای هیئت امنا متولی چیکار کردیم این چرا نیست بعد دیگه الان نه اتفاقی نیفتاد خدا رو شکر تاریخ شما توی سایت ما که به چند هزار سال می‌رسید ولی واقعا اینه که ما بررسی نمونه می‌کنیم گورستان شما تو استان خود ما هم داریم حتی چون نوار شمالی استان ما میتونیم منطقه آبند گنبد ببینیم یه سری گورستان که مسیر چی داریم همین کمر قرار بگیره مشابه همین سنگاست خب و در کشورهای همسایه مثل ازبکستان جایی که اقوام آسیا مرکزی هست ما نمونه داریم بابا نه یا حساب کنم چند در چند برگشتش خود سرگلویه عظمت خدا رو نگاه کنی همین من نگاه بابا آخر دیگه اونجا میرسن من مثل جاده قدیم بود یا این آره اونا کرج بود
بابا چرا از اینجا میره؟ اونو زرنگن حالا خودتون بیارو میبنده بچه ها از پایین اومدن پایین آره. اذیت نشید دیگه بعد بعد باز دوباره برگردیم هم نبیه بالا من هم توی رو درواسی افتادم دیگه من افتادم توی رو درواسی عیال آره اون شما برگشت نمیتونه بگه مجبور نصیری بود که بریم نصیری هم داریم بریم نه آقا بیا با بدون پر آقا دیگه تموم شد بیا برم چیز الله رحمت میشه قوز نکنی صاف باشی کلوتم رها کنی خوش کنم رد شین شما بچه ها من نمیتونم برگردم نمیتونم برم
هولوش 1000 سال قبل پیامبری از پیامبران تبلیغی که جز 4 پیامبری که حد فاصله تولد حضرت مسیح و حضرت رسول الله حضرت محمد زندگی می‌کردند از سمت یمن به سمت شمال ایران مهاجرت میکنن برای تبلیغ دین مسیحیت. همونطور که میدونید پیامبر تبلیغی صرفاً کتابی از خودش نداره و دین و آیین پیامبر دیگه ای رو تبلیغ میکنه.